به نام خدا. سلام خدمت رفیقای عزیزم، مجتبی رحیمی هستم. میخوام ما هم شروع کنیم درس شماره 5 رو راجع به بروکرها، راجع به سایت های مهم، راجع به انواع روش های تحلیل بازار و پراکس اکشن میخوایم صحبت کنیم. امیدوارم که حالتون خوب باشه، سر حال باشین. راجع به انتخاب بروکر خدمتتون بگم که تو انتخاب بروکر خیلی حساس نباشین، خیلی نگران نباشین. اگه شما یه سری نکات رو رعایت کنی امکان نداره که خدایی نکرده دچار مشکل بشی و حالا پولت توی بروکر بلوکه بشه یا به مشکل اینچنینی بخوری، توی واریز و برداشت به مشکل بخوری. با یه مقدار سرچ توی گوگل میتونین متوجه بشین که بیشتر مردم ایران دارن از چه بروکری استفاده میکنن. 2-3 تا بروکر به نام داریم که دارن مدت‌ها باشون کار میکنن و به مشکل نخوردن. حالا به خاطر شرایط تحریمی که ما داریم، بروکری که انتخاب میکنید باید پشتیبانی فارسی داشته باشه تا خدای نکرده اگه به مشکل خوردین بتونین باهاشون صحبت کنین. اسم بروکر رو در آوردین، وارد سایتش بشین، یه مقدار توضیحاتش رو بخونین، ببینین چه اسپردی از شما میگیره، شرایط سوابش به چه صورته و جای نگرانی نیست. مبحث سایت های مهم. ما که تو کار فارکس هستیم و خیلی ها که دارن ارز دیجیتال کار میکنن، یک سری سایت ها رو باید حتما چک کنن به صورت روزانه و باهاش کار کنن. سایت تریدینگ ویو سایتیه که تمامی کسایی که تحلیل تکنیکال میکنن، با چارت کار دارن، باهاش سر و کار دارن. فارکس فکتوری اخبار مربوط به جفت ارزها و طلا و داجونز و همه اینها توش گذاشته میشه. ما که فارکس کار میکنیم باید حتما هر روز چکش کنیم. CNBC مثل فارکس فکتوری به صورت آنلاین و اینکه باید به زبان انگلیسی مسلط باشی اخبار رو میذاره، مصاحبه ها رو پخش میکنه. و سایت مارکت 24 اشکلاک هم که سشن ها رو به ما نشون میده و تایم شروع بازارها رو به ما نشون میده در واقع. حالا بریم داخل سایت. من نمیخوام سایت ها رو خیلی براتون باز کنم، چیزهایی رو بهتون توضیح بدم که تایم ویدیو رو بکنمش 1.5 ساعت، اما نکاتی رو به شما بگم که استفاده ازش نکن. هر کدوم از این سایت ها خدماتی رو داره که به درد شما میخوره، شما باید سر و کار داری. من مهم‌ها رو بهتون میگم و گیجتون نمیکنم، یعنی هر آنچه که من خودم استفاده میکنم رو بهتون میگم. خارج از اون حس کنم به دردتون نمیخوره اطلاعات الکی بهتون نمیدم. بریم با سایت اول شروع کنیم. خب زمانی که تریدینگ ویو رو شما باز میکنیم با همچین صفحه‌ای مواجه میشین. اول اینکه خدمتون بگم برای اینکه بتونین از قسمت چارت و همین صفحه استفاده کنین، شما نیاز داری که توی این سایت ثبت نام کنی. ثبت نامش خیلی ساده است و کاملا رایگانه. ثبت نام رو که انجام دادی میتونی از اخبار، از کامیونیتی ها، از چارتش استفاده کنی. اما اگه بخوای از تمامی خدماتش، از امکانات ویژه این سایت به اصطلاح استفاده بکنی، باید اشتراک بگیری و هزینه پرداخت کنی. حالا اگه فکر میکنی لازمه میخوای اشتراک بگیری، پیشنهاد من اینه که توی مثلا بلک فرایدی یا توی کریسمس یه سری آف میذارن، از این آفا استفاده کنیم و داخل سایت ثبت نام کنیم. ثبت نامتون که انجام شد، شما اولین استفاده که میتونی از تریدینگ ویو بکنی قسمت چارته. وارد چارت که میشی، از خوبی این سایت اینه که تمامی جفت ارزها، تمامی شاخصها مثل داجونز، مثل طلا، مثل مس، نفت، تمامی کریپتوکارنسی ها همه رو پوشش میده و هر کسی تو هر حیطه‌ای که داره کار میکنه میتونه کار کنه. یه توضیح راجع به این صفحه بدم. ببینیم پلتفرم تریدینگ ویو یک پلتفرم جهانیه و اگه دقت کرده باشین تمامی سایت ها مثل رهاورد که به شما کمک میکنه یک نمودارش رو بیاریم و روش تحلیل تکنیکال بکنیم، پلتفرمش دقیقاً به همین صورته، از همین کپی شده. پس احتمالاً کار با این رو بلدین و باهاش آشنایین. حالا من یک مقدار بیشتر توضیح میدم واسه عزیزانی که شاید یک مقدار مشکل دارن
کار نکردم با تریدینگ ویو. تمامی امکاناتی که اینجا داره رو، اون چیزی که شما نیاز داری رو تو خود متا تریدر هم هست، میتونی ازش استفاده کنی. حالا اینجا میتونی به صورت دقیق تر، میتونی به صورت زیباتر ازش استفاده کنی. حالا یک مقدار واضح تر به تو نشون میده که داره چارت دقیقاً کدوم مسیر رو میره. به هر حال ابزارهای بیشتری داره، میتونی خیلی قشنگتر ازش استفاده کنی. من شخصا وقتی که میخوام به صورت 5 دقیقه و 10 دقیقه و 30 دقیقه ترید کنم، دیگه نمیام توی تریدینگ ویو چارت رو تحلیل کنم بعد برم تو متا تریدر پوزیشن بگیرم. معمولا از تریدینگ ویو برای مثلا تحلیل های بلند مدت هم استفاده میکنم که حالا مثلا همین طلا میارم میبینم که آقا خطوط حمایتیش چطوریه، توی 1 ساعته 4 ساعته ساپورت اند رزिस्टنتش رو میکشم، خط روند میکشم. اما پیشنهاد من اینه اگه شما هم میخواید تایم فریم 5 دقیقه و 10 دقیقه و 30 دقیقه کار کنین، واقعا نیاز نیست که تحلیلاتون رو روی تریدینگ ویو انجام بدین، بعد موقع پوزیشن گرفتن که میشه سریع برید توی متا تریدر. این باعث گیجی شما و اینکه باعث میشه که شما اشتباه کنید، صفحه رو هی جا به جا کنید. یه نکته دیگه بهتون بگم، اگر میخواین تحلیل هایی که میکنین، نمودارهایی که میکشید داخل این تریدینگ ویو سیو بشه، شما لازمه که همون ثبت نام اولیه رو انجام بدین، وگرنه سیو نمیشه. اول ثبت نام کنین بعد به این تحلیلاتون رو انجام بدین. خب قسمت بالا ما میتونیم اسم اون شاخص یا ارزی رو که میخوایم تحلیل کنیم رو تایپ کنیم و برامون میاره. من الان اینجا طلا رو آوردم، میتونم یورو یو اس دی رو بیارم، برام میاره اینها رو، یا هر چیز دیگه ای رو شما سرچ کنی برات میاره. خب این از این قسمت. توی قسمت تایم فریم 1 دقیقه 5 دقیقه 15 دقیقه باهاش آشنایین، میتونین تایم فریم های دیگر هم داشته باشین و اونهایی که باهاش بیشتر سر و کار داری رو مارک کنی که دم دستت باشه. توی این قسمت میتونی نوع نشون دادن نمودار رو مشخص کنی که میخوای به صورت بارز باشه، کندل باشه، لاین باشه، ایریا باشه. ما به صورت کندل با نمودار بیشتر کار میکنیم، میذاریم رو حالت کندل باشه. تو قسمت اندیکاتورها یک مجموعه کاملی از اندیکاتورها رو داره که میتونی سرچ کنی و برات میاره. مارکش هم که بکنی که دیگه خیلی بهتره. اونهایی که باهاش بیشتر سر و کار داری رو مارک کنی توی این قسمت نشون میده. اگر هم سرچ کنی برات میاره. این قسمت اندیکاتورها بود. خب استفاده دیگه‌ای که میشه از تریدینگ ویو کرد که خب خیلی کاربردیه، البته خود متا تریدر هم آلارم داره، میشه یک آلرتی بذاری، یک آلارمی رو مشخص کنی که قیمت به اون عدد مورد نظرتو که میرسه سیستم بهت هشدار بده. الان ما میخوایم یک آلرت بذاریم برای بیت کوین که به سیستممون میگیم وقتی که قیمت رسید به، برای مثال 70 من بذارم، حالا زمانی که بهش برسه، امیدوارم برسه، سیستم به ما هشدار میده. من بقیه رو توضیح بدم تا به این هشدارش رو بده. توی قسمت سمت چپ یک سری ابزار داریم، احتمالاً باهاش آشنا هستین. میتونین ترند بکشیم. خب این آلارمش هم داد، ببینین به این رقمی که ما ست کرده بودیم رسید. خب میتونیم از این قسمت خط روند بکشیم، برای مثال ترند لاین بکشیم. میاین ترند لاین میکشین، باهاش کار میکنین. کار باهاش خب خیلی ساده و لذت بخشه. میتونین ری بکشین، میتونین خطهای افقی بکشین، عمودی بکشین، میتونین خطوط حمایتی یا مقاومتی رو باش مشخص کنی، یا میخوای روی یک سشن خاصی کار کنی. حالا من روی BTC هم چون امروز شنبه است و بازار فارکس تعطیله، نوسانی نخواهیم داشت روی طلا که برم بهتون نشون بدم. مثلا شما میخوای به محض اینکه سشن نیویورک باز شد کار کنی، میخوای توی یک تایم خاصی کار کنی، میخوای یه دوره خاصی رو نشون میدی، با استفاده از این مثلا میای از نظر زمانی اینها رو جدا میکنی و از خطای عمودی استفاده میکنی. میتونی کانال رسم کنی. خب کانال ما باش خیلی سر و کار داریم.
حالا فرض میکنیم یک کانال کوچیکی من اینجا در آوردم. میتونی کانال استفاده کنی، ابزارت رو میتونی رسم هایی که کردی رو لاک کنی، یه تکون نخوره، بتونی مدت زیادی نگرش داری، رنگش رو عوض کنی، خیلی کار میشه باهاش کرد یا واضح‌ترش کنی. خب این از این قسمت. توی این قسمت ما چون پراکسی اکشن کار میکنیم با هیچ کدوم از این ابزار خدا رو شکر کار نداریم. نه فیبو رتریسمنت میخوایم بندازیم، نه از فیبو تایم زون میخوایم استفاده کنیم، نه با گنها کار داریم، نه با فیبو دایره‌ای کار داریم، با وجه ها کار نداریم. حالا وجه ها رو من البته کوچیک بهتون جلسه های آینده توضیح میدم، ولی با هیچ کدوم از اینها خدا رو شکر کار نداریم. توی این قسمت میتونیم محدوده های مهم رو با رکتنگل مشخص کنیم. برای مثال این محدوده رو داریم میایم مشخص میکنیم، یا چیزی بخوایم بکشیم از این قسمت استفاده میکنیم. خدمتتون عرض کنم میتونیم تکست بذاریم، نوشته بذاریم، محدوده ای رو میخوایم یادمون بمونه، نکته‌ای هست میخوایم یادداشت کنیم، از قسمت تکست استفاده میکنیم. با اینها کار نداریم. امواج الیوت رو اینجا مشخص کرده، ما باهاش کار نمی کنیم. توی این قسمت 2 تا قابلیت خیلی مهم و کاربردی داره، الان بهتون نشون میدم. داخل متاتریدر نحوه حساب کردن میزان ریواردی که ما میگیریم رو بهتون یاد میدم چه جوری باید حساب کنیم که آقا ما یه پوزیشن گرفتیم، میخوایم ببینیم اگه پوزیشن ما به این تیپی برخورد کنه، به تیپ 2 برخورد کنه، ریسک به ریواردمون چقدر میشه. خیلی مهمه، واسه همه پوزیشن ها ما از این قابلیت استفاده میکنیم. داخل تریدینگ ویو ما از این راه استفاده میکنیم، لانگ پوزیشن و شورت پوزیشن. لانگ پوزیشن در واقع همون بای گرفتن و شورت همون سل گرفتنه. فرض میکنیم ما میخوایم یه جا بای بگیریم و میخوایم ببینیم ریسک به ریواردمون چقدر میشه، یعنی به ازای چه مقدار ضرر ما چه مقدار سود قرار بکنیم. ببینین زمانی که کلیک کنیم روی همون جایی که میخوایم پوزیشن بگیریم به ما 3 تا محدوده میده، 3 تا خط میده. این خط بالایی تارگتمونه، این خط اینترمون و محدوده وارد شدنمونه، و این همونطور که نوشته استاپه. قسمتی که میخوایم وارد بشیم و میذاریم روی همون جایی که وارد شدیم. فرض میکنیم که اینجا وارد شدیم، استاپمون رو میذاریم پشت این محدوده. تیپیمون رو میگیم میخوایم سقف اینجا، ببینین این سقف میخوایم بذاریم روی این سقف. اگه اینجا باشه با این استاپ به ما ریوارد 2.6 رو میده. فرض میکنیم حالا یک پوزیشن سل میخوایم بگیریم، یعنی شورت میخوایم بگیریم. چی کار میکنیم؟ همین کار رو میکنیم. من اینو پاک کنم، فقط قسمت شورت رو انتخاب میکنیم. فرض میکنیم میخوایم اینجا وارد بشیم، میبینیم این کانال بریک شده، میخوایم باهاش وارد بشیم. استاپمون رو میذاریم پشت این محدوده و حالا هر جا این کف رو بخوایم در نظر بگیریم 3.31 به ما میده. این محدوده رو بخوایم در نظر بگیریم 84 میده. حالا یا پایینتر هر جوری که باشه این تغییر میکنه. ریوارد 7 رو الان بهمون داده. توی قسمت متاتریدر خب بهتون توضیح میدم این ریسک به ریوارد رو چجوری باید حساب کنیم. توی این قسمت با این 2 تا حتما کار کنید. خب این یه سری علامت گذاری ها رو داره. با این میتونین اندازه بگیرین، یعنی مقدار درصدی رو اینجا حساب شده. دقت کنین که 7.17% کاهش قیمت داشته. میتونیم به عنوان خطکش ازش استفاده کنیم. ما بقیش خیلی دیگه کارهای خاصی نداره. با این کل صفحه، کل چیزهایی که رسم کردید قفل میشه. با این کل چیزها پاک میشه. با این موقتا همش پاک میشه، یعنی هاید میشه و میتونید دوباره بیاریدش. این ور دیگه چیزی نیاز نیست که بدونین. یه خاصیت خوبی که داره، میتونین شما یه دونه واچ لیست برای خودتون درست کنین. میتونین اسم بذارین برای واچ لیستتون. از این قسمت یک نمادها و شاخصهایی که بخواین رو اضافه میکنین و یک واچ لیستی رو درست میکنه که هر موقع بخوای بهش دسترسی داری. با کلیک روش شاخص رو برات باز میکنه. اگر هم چیزی رسم کرده باشی که روش
سیف شده و میتونی باهاش کار کنی. خب یه قابلیت خیلی خوب دیگه ای که این سایت داره اینه که شما میتونی از تحلیل ها و عکس های مردم کلن هر جای دنیا که هستن به صورت جهانی استفاده بکنی از تحلیلاتشون و خودت هم میتونی تحلیلات تو قالب ویدیو یا عکس برای همه بذاری داخل این سایت. به چه صورت؟ توی قسمت پابلیش 2 تا گزینه داری که میتونی شات بگیری، یعنی عکس بگیری از صفحه‌ای که توش کاراتو کردی، عکس بگیری و شیر کنی و میتونی ویدیو رکورد کنی که این رکورد کردن فکر میکنم 20 دقیقه باید باشه، یعنی حد اکثر باید 20 دقیقه باشه. میتونی رکورد کنی و شیر کنی بتونن همه ازش استفاده کنن. حالا زمانی که شیر کنی این کجا میره؟ یعنی اون عکسی که شما شیر کردی کجا میره؟ تو قسمت کامیونیتی، چه ترید ایدیا، چه قسمت فارکس، حالا هر چی که بخواین اینجا هست. ما با فارکس کار داریم. توی قسمت فارکس یه سری گزینه این بالا هست. توی قسمت ایدیا شما نظرات مردم و اگه نظری خودت گذاشته باشی اینجا به صورت آنلاین میاد یا میتونی ازش استفاده کنی. یه توضیح رو بهتون بدم، یه موقع خدای نکرده نیاید اینجا مثلا این چارت ها رو نگاه کنین بخواین به عنوان سیگنال ازش استفاده کنین، یا اینکه ببینی آقا این آقا، حالا خانم هم هست، این خانم اومده مثلا تحلیل کرده آقا از اینجا برمیگرده بیاید با اون پوزیشن بگیری. خب این نظرشو گفته، این استراتژی خودشو داره، از اینها به عنوان سیگنال استفاده نکنید. من اصلا اینا رو نگاه نمی کنم مگر اینکه یکی دو تا آیدی و مد نظر داشته باشم تحلیلاشون درست باشه، صرفا فقط اینکه بدونم نظرشون چیه، وگرنه اگه بخوام وارد پوزیشن بشم سل و وای بگیرم اصلا با این نظرات کار ندارم. شما یه موقع خدای نکرده این کارو نکنید. حالا اومده اینجا مشخص کرده ارزی که تحلیل کرده رو، یورو یو اس دی رو مشخص کرده. وقتی که روش بزنید قشنگ براتون تصویر رو باز میکنه. 39 تا کامنت، 25 تا لایک گرفته، میتونین بخونین اطلاعاتتون بره بالا، ولی به عنوان سیگنال ازش خواهش میکنم استفاده نکنید. توی قسمت نیوز اخبار مربوط به جفت ارزها رو نوشته. حالا ما که فارکس کار میکنیم از همون فارکس فکتوری هم میشه استفاده کرد. حالا اگه کسی بخواد فراتر از اون، فراتر از سی ان بی سی اطلاعاتی داشته باشه میتونه از این قسمت نیوز استفاده کنه. داخل قسمت ریتس حجم معاملات رو به ما نشون میده روی ارزهای مختلف. مثلا میتونی بری توی میجر و ببینی که چه مقدار از حجم بازار رو اختصاص داده این ارز به خودش، که البته فکر میکنم اینجا نوشته که 30% فقط یورو یو اس دی 30% رو اختصاص داده. توی قسمت کراس ریتس نرخ تبدیل جفت ارزها رو به هم نشون میده، یعنی نشون میده که چه مقدار این ارز به این ارز تبدیل شده. توی قسمت کارنسی ایندیسز ارزش هر ارز رو نشون داده. خب دلار هم که اولی هستش، ارزش مقدار ارزش هر ارز اگه پایین یا بالا بیاد اینجا نشون داده میشه. و توی اکانومیک کلندر هم یک تقویم اقتصادیه که دیگه واقعا اینجا ما ازش استفاده نخواهیم کرد، میریم داخل همون فارکس فکتوری به صورت خیلی کاملتر ازش استفاده میکنیم. دونستن اینها واقعا برای شما کارایی فکر میکنم نداشته باشه، یعنی شما استفاده ای که از تریدینگ ویو داری تو همین قسمت چارت و نهایتا این که بخوای نظرات مردم رو ببینی و ازش استفاده بکنی. اون چیزی که لازم بود بدونی از تریدینگ ویو رو خیلی خلاصه بهت گفتم. حتما برو تو تریدینگ ویو تمرینش کن، با محیطش آشنا شو، خب به هر حال به دردت میخوره مطمئنم. سایت بعدی که باید مطالعه کنیم فارکس فکتوریه که یه سایت خیلی مهمیه که اخبار و اتفاقات مهم دنیا رو به صورت آنلاین توش میذاره. توی قسمت حالا من نمیخوام بازش کنم چون فارکس فکتوری و سایت بعدی رو من توی یک جلسه دیگه به صورت کامل بهتون میگم. فقط در همین حد بدونین که فارکس فکتوری سایتیه که اخبار و اتفاقات روز دنیا رو توش نشون داده میشه. فارکس تریدینگ اورز کلاک سشن ها رو به ما نشون میده. خب الان بازار تعطیله، میبینید که همه این گزینه ها خاموشه و بازار فعلا بسته است. توی سایت cnbc.com هم که اخبار و مصاحبه ها به صورت آنلاین و در لحظه نشون داده میشه. خب لازمش اینه که شما به زبان انگلیسی مسلط باشین. حالا ما فارکس کار میکنیم، توی این قسمت میتونی
بیای مثلا جفت ارز انتخاب کنی، ببینی چه اتفاقاتی براش افتاده، ببینی که چه اخباری براش اومده و اینکه به هر حال میتونین از CNBC هم استفاده کنین، یک کامپیوتری داشته باشی، یه صفحه‌ای داشته باشی که CNBC کلا جلوت باز باشه و بتونی ازش استفاده کنی. خیلی خوبه. شما صبح که میشینی پای سیستم، حالا یا بعد از ظهر، هر تایمی که میخوای فعالیت داشته باشی توی بازار فارکس، اول از همه باید فارکس فکتوری تو باز کنی، اخبار رو چک کنی. براتون خیلی این CNBC الان این سفر رو آورده، خیلی براتون عجیب نباشه، خیلی نگران نباش اگه به زبان انگلیسی مسلط نیستی، نمیتونی از این سایت استفاده کنی، همین کارتو را میندازه، به قول میدم، اصلا نگران نباش. خب این از 4 تا سایتی که لازم بود بدونیم. بریم توی پاورمون. انتخاب بروکر رو توضیح دادم، سایت های مهمم توضیح دادم بهتون. میریم صفحه 2. خب انواع روش های تحلیل بازار. میدونین بازار به روش های مختلفی تحلیل میشه. تحلیل تکنیکال داریم، فاندامنتال داریم، تکنو فاندامنتال داریم و پراکس اکشن. دونه دونه بهتون توضیح بدم، یه پیش زمینه‌ای داشته باشین. داخل تحلیل تکنیکال که بری، باز انواع مختلف داره. به صورت کلی وقتی که تحلیل تکنیکال میکنی، اسم از تکنیکال میاد، یعنی داری از نمودارها، اسیلاتورها و اندیکاتورها استفاده میکنی. من نمیخوام بگم کدوم روش بده کدوم روش خوبه، خودم با پراکس اکشن کار میکنم. به چه دلیل؟ تکنیکال تأخیر داره توی سیگنال خرید و فروش دادن به تو. یعنی چی؟ شما یک اندیکاتور رو میاری، RSI، نمیدونم MACD، ایچیموکو، فرق نمیکنه، هر کدوم رو که بیاری اینها بر اساس میانگین به شما نشون میدن. میانگین هم قیمت‌های گذشته و آینده رو در نظر میگیره و اینکه 1 ساعت پیش، 2 ساعت پیش، 1 روز پیش اتفاقی افتاده و قراره بر اساس تایم فریم شما 2 ساعت دیگه یا 1 روز دیگه، اگه مثلا تایم فریم دیلیه، به شما واگرایی نشون بده. خب این خیلی تأخیر داره دیگه. وقتی شما یه واگرایی توی قیمتی میبینی، شاید اون واگرایی 2 ساعت پیش اتفاق افتاده باشه ولی الان داره به شما سیگنال میده. خب وقتی هم که دیر وارد یه پوزیشن بشی، تیپیک دور میشه، استاپ دور میشه، همه چی به هم میریزه. پس بدترین و نقطه ضعف بزرگ تکنیکال این تأخیریه که داره. امواج الیوت یک مدل دیگه تحلیل تکنیکاله. امواج الیوت میان یک سری موج رو در نظر میگیرن، مثلا 5 تا موج سعودی رو در نظر میگیرن. خب میتونن بگن این موج 1، این موج 2، موج 3 رو بگیرن، بعد از موج 5 منتظر یک ریزش باشن. با این امواج کار میکنن. از نقطه ضعف های امواج الیوت میشه به سخت بودن تشخیص این امواج و زمان بر بودن تشخیصشون اشاره کرد. هارمونیک تریدینگ که من خب اصلا باش حال نمی‌کنم، کلا نظرم اینه که بازاری که دست یک سری کامپیوتر و یک سری ابر تریدر کامپیوترهایی که دارن با اعداد، با ریاضیات کار میکنن، خیلی با اشکال کار ندارن و با چند تا شکل بعید میدونم بشه خرید و فروش کرد توی این بازار. به هر حال عده‌ای هستن دارن باش کار میکنن. فیبوناچی هست. فیبوناچی قابل استفاده است، خیلی کاربردیه، اما به نظرم ترکیبش باید بکنی با پراکس اکشن و الگوهای کندلی. فیبوناچی به شما یک محدوده برگشتی رو نشون میده. برای شما نشون میده که اگه بازار داره میریزه، امکان داره از کجا روی چه عددی برگرده. خب حالا فرض کن شما اینو با پراکس اکشن ترکیب میکنی، زمانی که حس میکنی داره از یک محدوده‌ای برمیگرده، به دنبال الگوی کندلی میگردی، به دنبال کلاسیک پترن میگردی و باهاش خیلی راحت تر میتونی بای و سل بگیری. ترکیب فیبوناچی با پراکس اکشن به نظرم نتیجه خیلی خیلی بهتری میده. همچنین الگوی کندلی، خیلی ها با الگوی کندلی کار میکنن. یعنی چی؟ یعنی میگن زمانی که توی یک کندلی این شکل رو دیدیم، نمیدونم پین بار دیدیم، این گلف دیدیم، ما میتونیم وارد بشیم. خب این هم به تنهایی باز نمیتونه به شما کمک کنه. چرا؟ چون شما باید این الگوهای کندلی رو سر جای خودش استفاده کنی، توی ساپورت اند رزیستنس استفاده کنی، زمانی که بریک اتفاق میفته استفاده کنی، زمانی که یک الگوی MTR داره استفاده کنی. به تنهایی به درد نمیخوره.
ما با این الگوهای کندلی خیلی کار داریم، یعنی همه کارمون با این الگوهای کندلیه، اما ترکیبش میکنیم با پراکس اکشن. خب تحلیل فاندامنتال، یعنی شما میای توی تحلیل فاندامنتال میای از اخبار و اتفاقات برای پوزیشن گرفتن استفاده میکنی، از نرخ‌های اقتصادی که میاد، از نرخ‌های بهره، نرخ بیکاری، نرخ تولید ناخالصی داخلی، تمام مصاحبه هایی که میشه به صورت آنلاین. رئیس جمهور یک کشوری میاد راجع به اقتصاد کشورش صحبت میکنه، ممکنه در لحظه باعث بشه که شاخص اون ارز بره بالا، یا راجع به اقتصاد یک کشور دیگه‌ای صحبت کنه و روی اون یک تاثیر منفی بذاره. به اینها میگن فاندامنتال. تکنو فاندامنتال ترکیبی از تکنیکال و فاندامنتاله که به نظرم اون کسی که این رو کار میکنه خیلی جلوتره از کسی که به تنهایی رو کار میکنه یا به تنهایی داره تکنیکال کار میکنه. حالا ما که با هیچ کدوم از اینها کار نمیکنیم، ما با پراکس اکشن کار میکنیم. پراکس اکشن معجزه میکنه، دید تو رو به بازار تغییر میده، از تو یه آدم دیگه ای میسازه. حالا چرا اصلا پراکس اکشن؟ خب تعریف پراکس اکشن چیه؟ یعنی به شما کندل خوانی رو یاد میده. یعنی توی هر تایم فریمی که باشی، اگه روزانه باشی یک کندل زده شد و اگه 5 دقیقه باشی 1 دقیقه باشی یک کندل زده شد، تو میدونی اون کندل میل به صعود داره یا میل به نزول، یا داره یک بازار رنج رو به تو نشون میده. یعنی در لحظه به تو نشون میده که اون کامپیوتر، اون ابر تریدر داره چی کار میکنه و تو میتونی باهاش همراه بشی. با چارت میری جلو و میفهمی قراره چه اتفاقی بیفته. تأخیر نداره که به تو 1 ساعت دیگه نشون بده. در لحظه میتونی تصمیم بگیری که چی کار کنی. روی هر چارتی نتیجه میده. شما برو پراکس اکشن یاد بگیر، برو دلار رو تحلیل کن، برو شاخص مسکن رو تحلیل کن، بورس ایران رو تحلیل کن، برو تو بازار کریپتوکارنسی ها فعالیت کن، فارکس کار کن. در لحظه به شما نشون میده ابر تریدرها در حال چه کاری هستن. خب راجع به صحبت کردیم، کندل خوانی دیگه. 3 تا کندل میزنه، شما هر 3 تاشو میتونی باهاش صحبت کنی. میگه آقا این 3 تا میل به صعود داره، من منتظر یک بهونم، یک کلاسیک پترنم، یک الگوی کندلی هم که بای بگیرم. روی هر تایم فریمی نتیجه میده. شما شاغلی کار میکنی، میخوای فقط سشن نیویورک کار کنی، میخوای 8 شب بشینی پای چارت، میخوای اصلا نمیتونی اسکلپ کنی، فست اسکلپ کنی، میخوای سوینگیری کنی، میخوای دیلی معاملت 2 روز باز باشه. حالا من مجتبی میام 30 دقیقه ترید میکنم، تو شاید بخوای 1 ساعته ترید کنی، بخوای 4 ساعته ترید کنی. شخصیت تو استراتژی طوری باشه که نخوای 5 دقیقه ترید کنی. میتونی تایم فریم تو بذاره رو 4 ساعته، همون کلاسیک پترنا، همون الگوهای کندلی روی تایم فریم 4 ساعته، دیلی، ماهانه، میتونی رو همون تایم فریم باهاش کار کنی. بی نهایت فرصت خرید و فروش میده. این یه نکته خیلی مهمه برای منی که کارم ترید کردنه، کارم فارکسه. خب خیلی مهمه که از صبح تا شب نشینم پای سیستم یه دونه پوزیشن بگیرم. یعنی من بشینم 3 روز چارت رو نگاه کنم، یه واگرایی ببینم که حالا آیا اون واگرایی بشه یا نشه. شما برو توی تایم فریم 5 دقیقه یه چارتی رو باز کن، دنبال واگرایی بگرد تو RSI برای مثال، ببین چند تا مثال نقض میتونی پیدا کنی. خیلی تو میخوای یه جوری پوزیشن بگیری که ریسک بریواردت، ریسک تو بیاره پایین دیگه، یعنی تو بهترین جا وارد بشی و مطمئن وارد بشی. اگه قراره 5 تا پوزیشن بگیری، خب 3 تاش تیپی 2 به تو بده حداقل. نمیتونی با شک وارد بشی، حالا این واگرایی شد نشد واگرایی بعدی، خب هی داره به ضررهای تو اضافه میشه. و اینکه زمانی که میشینی پای چارت، هی نشینی به چارت نگاه کنی و منتظر اتفاق باشی. شما توی تایم فریم 5 دقیقه بری روی شاخصی کار کنی، با پراکس اکشن 1000 تا پین بار میبینی، 1000 تا ساپورت اند رزिस्टنس میبینی، 1000 تا کلاسیک پتر میبینی، میتونی با همش وارد بشی. اینقدر بهت موقعیت میده که اصلا دیگه نمیدونی کدومو بگیری. دیگه با خودت میای شرط میکنی، میگه آقا من فقط دیگه کلاسیک پترنا رو میگیرم، دیگه اصلا کار ندارم با نمیدونم مثلا با بریک ها کار ندارم، با اسپایک ها کار ندارم، با محدود رنج کار ندارم. از این به بعد فقط کلاسیک پترنا رو میگیرم که یه مقدار سرت خلوت‌تر بشه و انقدر دوچار سردرگمی نشه، نگران نباشی که او همه پوزیشن ها داری از دست میدی. پراکس اکشن خیلی موقعیت خرید و فروش میده. و اینکه
پوزیشن هایی که میده ریسک ریواردش فوق العاده است، میریم با هم بیشتر کار میکنیم. یک حد ضررهای خیلی پایین کوچیکی بهت میده و از طرفی TP 4 5 9 اصلا شما TP 2 بگیر. من تمام چیزایی که به شما یاد میدم، پوزیشنایی که میخوایم با هم بگیریم همش رو TP 2. ازت میخوام که TP 2 خورد بسته بشه معاملت. اما یه پوزیشنایی من بهت نشون میدم TP 15 میتونی بگیری، TP 9 میتونی بگیری اگه کارتو بلد باشی و تمرین کنی. و در آخر هم این که چارت خلوت باعث آرامش ذهن میشه. خب اندیکاتورام که شما میای یه RSI میندازی، یه مکتی میندازی، یه ایچیموکو میندازی، یه مووینگ اوریج میندازی، انقدر چارت شلوغ میشه، 4 تا ساپورتن رزیستن مشخص میکنی، انقدر صفحه چارت شلوغ میشه که اصلا نمیدونی داری چی کار میکنی. پرکس اکشن یه صفحه است، 2 تا دونه ترند میکشی، خط حمایتی مقاومتی میکشی و دیگه با هیچ چی کار نداری، چارت خلوت، آرامش میشینی کارتو میکنی. خب توضیحاتمون تموم شد. انواع روش‌های تحلیل بازار هم خدمتتون گفتم. انشالله جلسه بعدی دیگه رسما وارد پراکس اکشن میشیم و سایکل های بازار رو بهتون توضیح میدم. بشینین تمرین کنین، بتره کنین، اینایی که توضیح دادم ملکه ذهنتون بشه. برید این سایت ها رو یه مقدار توش بگردین، نحوه کار باهاش، مخصوصا تریدینگ ویو، فارکس فکتوری، این سایت آخریه رو حالا من این دوتا رو توضیح میدم بهتون. بریم باهاش کار کنین، یه مقدار دستتون را بیفته. برید تریدینگ ویو رو باز کنین، ارزهای مختلف رو بیارید ببینید نحوه حرکتشون چطوریه. میخوام بگم اگه حتی هیچ کارم نمی کنی، یعنی هیچ کار الان بلد نیستی انجام بدی، تریدینگ ویو رو باز کن، بشین به چارت نگاه کن، ببین چارت چی کار میکنه، تایم فریمت رو تغییر بده، بکنش 1 دقیقه، بکنش 2 ساعته، بکنش 4 ساعته، ببین چارت چجوری تغییر میکنه. بذار چشمت عادت کنه به چارت، بذار چشمت کندلا رو ببینه، تو قراره با این کندلا پول در بیاری. خب همین، سرتون رو در نیارم، سر حال پر انرژی باشیم. بهترینا رو براتون آرزو میکنم. به هدفت فکر کن و بهترین خودتو انجام بده. خداحافظ.